So then we come to the trial of Jesus. حالا ما میرسیم به محاکمه عیسی مسیح. We see that Jesus first is mistreated by the soldiers. اول متوجه میشیم که سربازان بی احترامی میکنن به عیسی مسیح. And then false charges are brought against him before the council, as told here in Luke 22. و میدونیم که بهش تهمت میزنن رئیس کهنه رؤسا بر اساس لوقا 22. And so we see Jesus' arrest, and after he's before the council, they take him to Pilate. بعد از اینکه عیسی مسیح رو دستگیر میکنن، محکومش میکنن، میبرنش پیش پیلاطوس. And something that's important to note from Luke is that in Luke 23, we see 3 different times that Pilate declares that he's innocent. یه چیزی که جالبه در مورد انجیل لوقا بدونید اینه که در انجیل لوقا هستش که پیلاطوس 3 بار عیسی مسیح رو بیگناه اعلام میکنه. Luke 23:4, I find no guilt in this man. 23:4 میگه که در این شخص هیچ عیبی نمییابم. Then Pilate discovers that he's under Herod's jurisdiction, so sends him to Herod. حالا میفرستدش پیش هیرودیس چون در زیر نظر هیرودیس بود پیلاطوس. Herod interviews him, doesn't learn much, and so he sends him back to Pilate. و هیرودیس میاد مصاحبه میکنه با مسیح و چیز زیاد دستش نمیاد و دوباره برش میگردونه به پیلاطوس. In verse 15, we find Pilate reporting that Herod found no guilt in him. و در آیه 15 هست 23:15 هستش که پیلاطوس میگه هیرودیس هم که پیش اونو فرستادم متوجه شد که هیچ کار اشتباهی نکرد، هیچ عملی نشده که مستوجب قتل باشد. And then again in 22, Pilate says, what evil has he done? I have found in him no guilt deserving death. و در 22 هم 22 هم میگه بار سوم به ایشان گفت چه بدی کرده است، من در او هیچ علت قتل نیافتم، پس او را تأدیب کرده رهاک میکنم. So as we're thinking about the trial, we recognize Luke's purpose is to show that on a legal basis Jesus is innocent. پس ما اگه صحبت بکنیم در مورد محاکمه متوجه میشیم که لوقا از نظر قانونی سعی میکنه به مخاطب این رو نشون بده که عیسی مسیح هیچ گناهی نکرده بود. He has a Roman audience in his mind and he says, look, there's nothing illegal. Jesus didn't do anything wrong. پس به عنوان یک رومی و مخاطبا میخواد بگی که از نظر ما عیسی مسیح کار بدی اشتباهی نکرده. In fact, as we read through the trial, we recognize that the charges are false. There's no grounds for any of the charges. اگر خوب بیایم بخونیم جلسه محاکمه را متوجه میشیم که کاملا بدون داشتن هیچ اساسی عیسی مسیح محکوم میشه. چیزی نبود که بخوان بهش واقعا بپردازن که مستوجب مرگ باشه. Despite the fact that there are many important people who are saying all kinds of things, the official government about Jesus, the official government representatives say he's innocent. هر چیزی هم که مردم میخوان بگن دولت و آدم‌های رسمی به این نتیجه رسیدن که عیسی مسیح بیگناه است. But we recognize some of the evil and the injustice involved. و ما باید یادمون باشه یه سری از این شرارت‌هایی که توی این عدالت وجود داره. Look at verse 23:12. به 23:12 نگاه بکنید. و در همان روز پیلاطوس و هیرودیس با یکدیگر مصالحه کردند زیرا قبل از آن در میانشان عداوتی بود. You feel the evil of two people who used to be enemies became friends over the crucifixion of Jesus. حالا متوجه شدید شرارتی که دو تا آدمی که با هم دیگه خصومت داشتن به خاطر این به صلیب کشیدن عیسی مسیح تونستن با هم دیگه صلح بکنن. So we have many voices accusing Jesus, but who's the only person who actually understood the gospel that day? و اینجا خیلی گیج دارن میشن مردم در مورد عیسی مسیح، ولی کی بود که تو اون روز انجیل رو خوب فهمید در میان همه اینا؟ Exactly. Because
Barabbas was supposed to be executed. چون بارابا قرار بودش که اعدام بشه. But Jesus literally died in his place. ولی عیسی مسیح واقعا به جای او کشته شد. We don't know if Barabbas believed or not. ما نمیدونیم ایمان آورد یا نه. But his life, his physical life, was spared by Jesus' physical death. ولی زندگی فیزیکی اون با مرگ فیزیکی عیسی مسیح نجات پیدا کرد. We read about him that Barabbas was not a light criminal. He'd been thrown into prison for insurrection and murder, so he's an evil criminal. و ما متوجه میشیم که بارابا یک مثلا محکوم خیلی معمولی نبود، یک مثلا محکوم بزرگی بود، کارهای شهری کرده بود، دخالت کرده بود توی امور مثلا حکومتی و دیگر چیزها. Yet he was freed, so he was freed by Jesus' death. و با مرگ عیسی مسیح آزاد میشه. So after after a trial with no valid grounds, we read Pilate's conclusion in verse 25. وقتی که ما میرسیم به محاکمه که هیچ گونه اساس قانونی نداره، میرسیم به جایی که میخوان واقعا اون مثلا حکم انجام بدن. Read 23 verse 25. 23-25 و آن کس را که به سبب شورش و قتل در زندان حبس بود که خواستند رها کرد و عیسی را به خواهش ایشان سپرد. So here we read another man controlled by public opinion. حالا ما اینجا متوجه میشیم شخص دیگه‌ای هستش که فقط براش نظر عموم مهمه، نه اینکه قانون چی میگه. Despite the fact that 3 times he's declared Jesus innocent, he delivers Jesus over to the will of the crowd. با اون حال که پیلاطس 3 بار خودش برگشت که عیسی مسیح بیگناهه، بازم به حرف مردم گوش داد. He's not willing to be a governor who stands up to truth and justice and what is right. و حالا این پیلاطس نمیخواد حاکمی باشه که بر اساس عدالت واقعی عدالت بکنه. But he's willing to give in to the demands of a crowd just to appease them. و فقط میخواد اون به اصطلاح نظری که مردم دارن برسه تا بتونه به خواسته های خودش برسه. So Jesus is led away. A man carries his cross, Simon. و عیسی مسیح رو میبرن، اونو میرن و کسی هست به نام، وقتی که عیسی رو دارن میبرن، کسی به نام شمعون رو ملاقات میکنه. Now let's read Jesus' words as he's being led away from 28 to 31. و ما اینجا میخونیم که چطوری عیسی مسیح رو میبرن از 28 تا 31. آنگاه از عیسی به سوی آن زنان روی گردانیده گفت: ای دختران اورشلیم، برای من گریه مکنید، بلکه به جهت خود و اولاد خود ماتم کنید. زیرا اینک ایامی می آید که در آنها خواهند گفت: خوشا به حال نازادگان و رحمهایی که بار نیاوردند و پستانهایی که شیر ندادند. و در آن هنگام به کوهها خواهند گفت که بر ما بیفتد و تلها که ما را پنهان کنید. زیرا اگر این کارها را به چوب تر کردند، به چوب خشک چه ها خواهند کرد. So here we return to that theme that we read this morning about Jesus weeping over Jerusalem. این برمیگردیم به اون موضوعی که امروز صبح در موردش صحبت کردیم و اینکه عیسی مسیح برای اورشلیم گریست. He says, judgment is coming. Don't weep for me, but weep for yourselves because judgment is coming to this city. و میگه که بازم داره میگه قضاوت خواهد اومد، برای من ماتم نکنید، گریه نکنید، واسه به حال خودتون بشینید گریه بکنید. And that same idea, he's describing the literal destruction of Jerusalem that is coming in just a little over 30 years. و ایده اینجا هستش که باز دوباره داره صحبت میکنه که به صورت فیزیکی اورشلیم قرار هستش که از بین بره 30 سال بعد. And he uses prophetic language to talk about that judgment. و صحبت میکنه با کلام نبوتی که چه اتفاقی خواهد افتاد برای قضاوت. In the following verses, we read about Jesus' actual crucifixion and the 2 criminals crucified on each side of him.
و آیه های بعد ما صحبت میخونیم در مورد مصلوب شدن عیسی مسیح و دو کسان دیگه ای که محکوم بودن که کنارش دارن اونها رو هم به صلیب میکشن. So let's go ahead and read 32 to 43. از 32 تا 43 رو یکی بلند بخونم. و 2 نفر دیگر را که خطاکار بودند نیز آوردند تا ایشان را با او بکشند و چون به موضعی که آن را کاسه سر میگویند رسیدند، او را در آنجا با آن 2 خطاکار یکی بر طرف راست و دیگری بر چپ او مصلوب کردند. عیسی گفت: ای پدر، اینها را بیامرز، زیرا که نمی‌دانند چه می‌کنند. پس جامه‌های او را تقسیم کردند و قرعه افکندند و گروهی به تماشا ایستاده بودند و بزرگان نیز تمسخر کنان با ایشان می‌گفتند: دیگران را نجات داد، پس اگر او مسیح و برگزیده خدا می باشد خود را برهاند. و سپاهیان نیز او را استهزا می کردند و آمده او را سرکه می دادند و می گفتند: اگر تو پادشاه یهود هستی خود را نجات ده. و بر سر او تقصیرنامه‌ای نوشتند به خط یونانی و رومی و عبرانی که این است پادشاه یهود. و یکی از آن 2 خطاکار مصلوب بر وی کفر گفت که اگر تو مسیح هستی خود را و ما را برهان. اما آن دیگری جواب داده او را نهیب کرد و گفت: مگر تو از خدا نمی ترسی؟ چون که تو نیز زیر همین حکمی و اما ما به انصاف، چون که جزای اعمال خود را یافته ایم. لیکن این شخص هیچ کار بیجا نکرده است. پس به عیسی گفت: ای خداوند، مرا به یاد آور هنگامی که به ملکوت خود آیی. عیسی به وی گفت: هر آینه به تو میگویم امروز با من در فردوس خواهی بود. Let's think about the way people responded to the crucifixion of Jesus. فکر کنیم در مورد این جوری که مردم پاسخ دادن به صلیب کشیدن عیسی مسیح. 3 men are crucified. 3 نفر صلیب دارن کشیده میشن. 3 men recognize they will not live through the day. 3 نفرن که میدونن تا آخر روز زنده نخواهند بود. They'd endured capture, torture, imprisonment, and some kind of trial. همشون دستگیر شدن، محاکمه شدن، شکنجه شدن. And now with Roman soldiers guarding them, they know their fate is certain. و حالا این سربازان رومی میدونن که تقدیرشون مشخصه که چی بلای سرشون خواهد اومد. As these 3 men face death, what can we learn about God from the way they responded? و حالا وقتی این 3 نفر دارن مرگ رو تجربه میکنن، ما چه چیزی میتونیم از خداوند یاد بگیریم بر اساس پاسخی که میدن یا عکس العملی که نشون میدن. Let's look at the first man who was proudly defiant. بخونیم در مورد اولین شخص که میگه خیلی با غرور واسطه بود. He sounds like the people in the crowd who are watching the crucifixion. و مثل آدمایی به نظر میاد که جزو گروهی هستن که دارن تماشا میکنن به صلیب کشیده شدن عیسی مسیح. Those who are watching and somehow reveling in the suffering of Jesus. کسایی که دارن تماشا میکنن و لذت میبرن از جفایی که عیسی مسیح داره میبینه. This is not neutral behavior. This is not even proper human behavior. این رفتار درست انسانی نیست. This is a picture of fallen humanity who enjoys watching innocent people suffer. و این یکی از پیامدهای انسان‌هایی هستند که از حضور خداوند افتادن و قاصرن که واسطن تماشا بکنن که یکی دیگر رو دارن میکشن و لذت ببرن. We recognize that humanity has within ourselves a desire to defy God. و ما میدونیم که انسانیت در ما یک چیزی رو داره که خداوند رو میخواییم پس بزنیم.
consider the taunt that they said to Jesus. Save yourself. و فکر کنین در مورد این حرفی که به مسیح میزدن، خودتو نجات بده، خودتو نجات بده. On the face of it, this appears to be a challenge to his claim that he is truly God's messenger. در به سادگی وقتی نگاه کنین انگار که دارن به چالش میکشن عیسی مسیح رو، بابا نشون بده که واقعا تو همون کسی که میگی هستی. He healed others. He saved other people. If he's so powerful, let him save himself. دیگران رو عیسی مسیح شفا داده بود، نجات داده بود و میگن حالا اگه تو واقعا انقدر قدرت داری خب خودت نجات بده الان. Obviously, he's not really that powerful. Otherwise, he wouldn't be up on the cross. پس اونقدر قوت نداره، چون اگر اونقدر قوت داشت الان بالای صلیب نبود که. So this taunting is an expression of mockery. و این صحبت یک عبارتی هستش که ربط پیدا میکنه به استهزا کردن. For those who have ears to hear, we can feel the irony of that statement, that taunt. برای اون کسانی که گوش دارن که بشنون ما میتونیم بفهمیم که تضاد و عجیب غریبی این طرز فکر. See, the one criminal said, "Save yourself and us." پس یکی از اون تبهکارا میگه چی؟ میگه اگر تو مسیح هستی خودت رو ما رو نجات بده. But we know the truth. ما میدونیم حقیقت رو. Only by not saving himself can he save us or save others. حقیقت اینه که اگر خودش رو نجات نده است که میتونه ما رو و دیگران رو نجات بده. Or put it the other way around, had he saved himself, he no longer would have been in a position to save others. پس یه جور دیگه اگه بگیم اگر عیسی مسیح خودش رو میرهانید دیگر نمیتونست کسی دیگه رو نجات بده. Only by voluntarily remaining on the cross would the power and authority of sin be fully revealed. پس وقتی که داوطلبانه رفت روی صلیب تونست غلبه بکنه بر گناه. So let's think again about his words, the first criminal. دوباره فکر کنیم در مورد کلمات تبهکار اولی. The literal original word that he said was blaspheme. We translate as railed or spoke against Jesus. و چیزی که ما صحبت میکنیم اولین حرفی که داره میزنه کفر هستش. In the face of his impending death, he chose to mock God. پس زمانی که نزدیک به مرگ این تبهکار اولی تصمیم میگیره که خداوند رو استهزا کنه. Even while nailed to a cross, he wants to mock Jesus to make himself look better. حتی زمانی که داره میخ کوبیده میشه به بدنش و به صلیب کشیده میشه تصمیم میگیره که خداوند رو مسخره بکنه. As a fallen son of Adam, he wants to mock innocence, goodness, compassion, and everything that Jesus stood for. و به عنوان فرزند آدمی که از جای خداوند قاصره میخواد مسخره بکنه بیگناهی، رحم، مروت و رحمتی که عیسی مسیح تا الان نشون داده. And so he represents all of fallen humanity. پس نماینده تمام انسان‌های گناهکار هست. Well, let's look at the other criminal. حالا نگاه کنیم به تبهکار بعدی. What do we learn from his voice? حالا از کلام او چی یاد میگیریم؟ This man, apparently, faced with death, reflected upon the reality of mortality. و این یکی وقتی که داره دیگه میمیره داره هی فکر میکنه در مورد اینکه دنیا چقدر فانی و ما هممون از بین میریم. Maybe he thought about Ecclesiastes 7:2 that said it's better to go to the house of mourning than to the house of feasting, for this, you got to read it, this is the end of all mankind, and all living will lay it to heart. شاید از کتاب جامعه این رو یاد گرفته بود که برای انسان بهتره که به جشن عروسی نره بلکه بره به مراسم ختم تا چیزی در مورد انسان یاد بگیره. He is acknowledging the reality of God and God's judgment. در یاد متوجه میشه که خداوند حقیقیه و خداوند قضاوت میکنه. So he's beginning to understand what's about to happen. پس این داره یاد میگیره که بهتر بفهمه چه اتفاقی قراره بیفته.
he's not only going to face death, but he's going to face God. پس نمیخواد فقط مرگ رو تجربه بکنه، بلکه میخواد خداوند رو هم تجربه بکنه. And he has become rightly afraid. و الان به درستی ترس، خوف ورش داشته. Now, what does he acknowledge? چه چیزی رو متوجه میشه؟ He is a convicted criminal. متوجه میشه که یک تبهکاری هستش که ثابت شده بهش. Before we read him as the hero of the story, let's remember what he did. قبل از اینکه بخوایم بگیم این قهرمان داستانه، اول بخونیم که چه کارایی کرده بود. He's acknowledging that this crucifixion is actually what he deserves. میگه من حقمه که این جوری با هم برخورد بشه و منو به صلیب بکشه. Unlike Jesus, this man says that this horrible crucifixion, this cruel death, that's actually what I do deserve. برخلاف عیسی مسیح میگه این چیزی که داره برای من انجام میشه روی صلیب اتفاقا چیزیه که من لیاقتشو دارم بر اساس رفتاری که داشتم. Jesus is not the only man suffering crucifixion. The other two criminals are suffering the same thing. فقط عیسی مسیح نیستش که داره به صلیب کشیده میشه، دو تا دیگه هم دارن همون رو تجربه میکنن. And he acknowledges this is what I deserve. و میگه این چیزی هستش که من بهش لیاقتشو دارم. This is not a small-time thief. This is a convicted terrorist. این یک مثلا دزد دونپایه کوچولو نیست، بلکه یک تروریستی هستش که کاملا کارهای شنی انجام داده. So he publicly and openly acknowledges his spiritual condition. و به صورت عمومی کاملا اذعان میکنه به شرایط روحانیش. He said, I don't deserve better than this. و میگه من بیشتر از این لیاقت ندارم. Perhaps the reality of an imminent death made him think more clearly. از به خاطر اینکه میدونستش داره دیگه میمیره، احتمالاً بیشتر و شفافتر داشت فکر میکرد. But at the same time, he recognized Jesus next to him was different. و در عین حال متوجه میشد که عیسی مسیح که بغلش هست از او متفاوت هست. He recognized that somehow Jesus was not guilty like the two of them, but he was the innocent sufferer. و متوجه شد عیسی مسیح مثل اون دوتای دیگه نبود، بلکه این کسی هستش که با بی‌عیبی و بیگناهی داره این رنج رو میکشه. Maybe he had heard of Jesus' deeds in ministry, but we don't know. شاید شنیده بود از اعمال عیسی مسیح و خدماتش، ولی ما نمیدونیم اینو. But he recognized something unique about Jesus, so he asked Jesus for mercy. حالا پس یه چیزی رو فوق‌العاده از عیسی مسیح متوجه شد و از عیسی مسیح میخواد که بهش رحم کنه. Remember me when you come into your kingdom. و از به عیسی مسیح میگه وقتی که به ملکوت خودت میری من رو هم به یاد آور. That's usually what you would say to someone who you expect to go on living. این چیزی هستش که معمولا به کسی میگی که داره میره برای حیات، داره میمیره، ولی میگه وقتی داره میره انگار حیات داره، جایی داره میری تو زنده خواهی بود. Remember me after I die. من رو وقتی که مردم بعدش به یاد بیار. But he says this to a man who's about to die with him. و این چیزی که هست که عیسی مسیح به مردی میگه که داره باهاش میمیره. So somehow he believed that Jesus would go on after death. پس اعتقاد داشت که عیسی مسیح از مرگ عبور میکنه. He recognized that for Jesus, that cross would not be the end of his life and his existence. میدونست که برای عیسی مسیح صلیب آخر راه نیست. Maybe he believed in the final day resurrection off in the future. شاید اعتقاد داشت که در روز آخر قیامتی خواهد بود. And because Jesus was innocent, that he would be resurrected on this final day in the distant future. به خاطر که عیسی مسیح بی‌عیب بود در آخرین روزها قیام خواهد کرد. So maybe he's asking Jesus in that final resurrection to remember him. و شاید داره به عیسی مسیح میگه تو اون قیامت آخری منم به یاد بیار. But he says, remember me when you come into your kingdom. ولی اینو نمیگه. میگه به یاد بیار منو وقتی که به پادشاهیت رسیدی. He recognized something of the fact that Jesus' kingdom was not of this world.
به خاطر اینکه فهمیده بود که پادشاهی عیسی مسیح از این دنیا نیست. He recognized something about the unique role and the unique suffering of Jesus. این یک متوجه میشه که یک رول خاصی عیسی مسیح داره بازی میکنه. So he asks Jesus for mercy. پس از عیسی مسیح میخواد رحم کنه بهش. Let's look at Jesus' response from the cross. حالا ببینیم جواب عیسی مسیح روی صلیب چیه. Jesus begins by saying, today. وقتی شروع میکنه چیزی که عیسی مسیح میگه امروز. Jesus didn't talk about tomorrow or at the end of time. He said today. نمیگه فردا یا روزهای آخر برای روز قیام، میگه امروز. So when we think about Friday, the day Jesus died, we think about the day of suffering. وقتی که ما فکر میکنیم در مورد جمعه، روزی که عیسی مسیح مرد، فکر میکنیم در مورد روزی که زحمت کشید، سختی کشید. But for that second thief on the cross, it would be the beginning of his eternal life. ولی برای دومین دزد بر روی صلیب یک شروع تازه‌ای بود از یک حیات ابدی. Jesus, as he's dying, tells this man that he will be with God today. و عیسی مسیح همین جوری که داره میمیره به این یکی مرد میگه که از امروز با من خواهی بود. Jesus affirmed the faith that the criminal expressed. و عیسی مسیح قبول میکنه اون ایمانی رو که داره این تبهکار نشون میده. And he invites everyone who would read this story to express the same trust in this dying man. و همه کسانی که این داستان رو میخونن رو دعوت میکنه که مثل این مردی که داره میمیره باشن. Today you will be with me in paradise, that is, in the presence of God. امروز با من در فردوس خواهی بود و منظور اینجا است که حضور خداوند دیگه باهات خواهد. So as we look at these three men on the cross, we hear the three different voices. وقتی داریم میخونیم در مورد سه نفر در این روی صلیب ها، سه تا صدای مختلف میشنویم. One of mockery, یکیش مسخره کردنه، one of faith, یکی ایمانه، and one that declares eternal life. و سومی کسی هستش که حیات ابدی رو اعلان میکنه. With that, we come to the end of 23. ما رسیدیم به آخر 23. Jesus calls out with a loud voice, this is 46, into your hands I commit my spirit. و با صدای بلند صدا میزنه در آیه 46 به دستهای ای پدر به دستهای تو روح خود را میسپارم. And then what does the Gentile say, the centurion? حالا یوزباشی چی میگه که از امت هاست؟ He sees Jesus die and he says, certainly this man was innocent. میگه یوزباشی چون این ماجرا رو دید خدا را تمجید کرد و گفت حقیقتا این مرد بی‌عیب بود. We recognize from Matthew, he says this man was the Son of God. در متی میگه این مرد پسر خدا بود. We recognize that, we see that the Gentile guard acknowledges Jesus by faith. پس ما متوجه میشیم که یک نگهبان از امت‌ها با ایمان متوجه میشه که عیسی مسیح کیه. And then we read how he's taken down from the cross and buried. بعد میخونیم که چطوری از صلیب آوردنش پایین و دفنش کردن. As the preacher said, it was Friday. و وقتی که واعظ گفت جمعه است. Sunday's coming. یک شنبه هم داره میاد.